نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن لسان لا يذكر ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يرفع ومن بطن لا يشبع خداوندا به لطفی خویش گویا کن زبانم را خداوندا به لطفی خویش گویا کن زبانم را به دیدارت مشرف کن دو چشم خونفشانم را مرا از ذوق خود مانند ادهم کن در این عالم بسوز از عشق خود پوست و مغز استخوانم را اگر چند گناهگارم امید از لطف تو دارم به حق سید عالم عطا کن آن جهانم را به شوق جان سپارم دیو ملعون آیدم بر سر ز چنگ آن لعین یا رب نگهداری ایمانم را به حق ذات پاکی خود به حق 8 صفات خود درون جنت المأوا کنی یا رب مکانم را به حق پاکی ذات خود به حق 8 صفات خود درون جنت المأوا کنی یا رب مکانم را من آن بیچاره جامی امید مغفرت دارم رها کن از سقر یا رب تو جسمی ناتوانم را پروردگارا خداوندا عبدالرحمن جامی رحمت الله علیه و دیگر دوستان عزیزان تو که در این راه جگرها سوزانیدند رایها طی کردند برای دفاع قرآن جانها باختند همگیشان یک آرزو داشتند یگانه آرزوی این دوستان تو این بود که از هوای جنت تو نفس کشند بالای زمینهای زیبای جنت تو این بندگان تو قدم گذارند از نعمتها و از شربتهای زیبای جنت
نوش جان کنند. از همه بالاتر آرزوی این بندگان تو ای پروردگار نگاه کردم به جمال زیبای توست که این فقط در جنت برای جنتی ها میسر می شود. پروردگارا ما بندگانت را وارد جنت بگردان. اگر چند گناهگاریم امید مغفرت داریم، امید از رحمتت داریم. خدایا ما را در رحمت خودت شامل بگردان. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. حضرت انس ابن مالک رحمت الله علیه میفرماید پیش از آنه که من این حدیثی انس ابن مالک که از نام رسول الله روایت میکند که هم ترمذی و هم سنن ابن ماجه هم نسائی این حدیث را در کتاب خود آوردند. اولا برای همه شما برادرای عزیز و گرامی برنامه امروزه ما، درس یک ساعته ما، این بیان از زیبایی جنت است، از خوشرویی جنت است و آن کسانی که کیا هستند، آن کسانی که وارد این باغهای جنت می شوند. من برای شما اگر خدا برای من فرصت دهد و زبان ما را اگر بند نسازد من برای شما انشاءالله بیان میکنم. اگر چنده که شاید 5 یا 6 جمعه من اطراف این وصف جنت برای شما صحبت کنم. از خداوند خواهان او هستم که همه برادرایی که از راههای دور در این مسجد ما و شما حضور دارند که اکثریت ایشان مهمان ما بودند، خداوند در قدمهاشان حسنات کتابت فرماید و صحت و سلامت خدا به خاندانشان رساند و همه آن برادرانی که در این مسجد در این بهترین پارچه زمین حضور دارند، خدایا همه آرزوهای نیکشان حاصل بگردانی و خدایا در این ساعتهای اجابت دعا از ذات تو خواهانیم که همیشه در این ملک ما آرامی و یکدیگر فهمی را برقرار و بردوام خدایا نگه داری. حضرت انس ابن مالک از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روایت میکند، میرساند من سأل الله جنة 3 مرات قالت الجنة اللهم ادخله الجنة و من استجار 3 مرات قالت النار اللهم اجره من النار. حبیب خدا گفتن اگر کدام بنده خدا، کدام عاشق جنت اگر 3 بار به سوی پروردگار گوید خداوندا برای من جنت را نصیب بگردان، برای من جنت را نصیب بگردان، برای من جنت را نصیب بگردان، اگر 3 بار گوید، حبیب خدا گفتند خداوند جنت را در سخن می درآورد و جنت می گفته است اللهم ادخله الجنه. خدایا همین بنده تو اشتیاق دارد، آرزو دارد، هوس دارد، خواهش جنت دارد، از ذات تو میپرسم که او را در داخل من جای کن. تا 3 بار. ما الحمدلله که هر روز در 5 وقت نماز
از پروردگار فقط خواهان جنتیم و هر کسی که به سوی پروردگار 3 بار از آتش دوزخ پناه طلب کند، حبیب خدا گفت دوزخ با زبان حال میگوید خداوندا این بنده خود را از وارد شدن بر من نگه دار. برادر عزیز و گرامی، این دعای باشد که چه در داخل و چه در بیرون از نماز به زبان شما گفته شود. عن ابي سعيد خدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احتجت الجنة والنار فقالت النار في الجبارون والمتكبرون وقالت الجنة في ضعفاء الناس ومساكنهم. وقت پروردگار جنت را آفرید، وقت پروردگار دوزخ را آفرید، جنت و دوزخ اینا مخلوقای خدا هستند، اینا را پروردگار آفرید. ما همگی باید بنده های خدا عقیده بر این داشته باشیم که جنت و دوزخ این 2 مخلوق پروردگار هستند. یعنی آفریدگار جنت و دوزخ این الله است، اینا مخلوقند. در خود فقه اکبر که عقیده حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه صاحب مذهب ما و شماست، حضرت بیان میکند والجنة والنار مخلوقتان لا تفنیان ابدا. جنت و دوزخ 2 مخلوق پروردگارند، لا تفنیان ابدا، اینا هیچگاه نابود نمیشوند، ابدی هستند. در کتاب وصیت خود حضرت امام ابو حنیفه با چنین عباره ها می آید والجنة والنار حق، دوزخ و جنت حقا. این عقیده هر یک آدم مسلمان انا همین باید باشد که دوزخ حق است، جنت حق است. و هما مخلوقتان الان لا تفنیان ولا یفنى اهلهما. حضرت امام ابو حنیفه هم گفتن که مأخذ و سرچشمه گفته حضرت امام ابو حنیفه آیت قرآن و احادیث های رسول است. بیان میکند که جنت و دوزخ الان وجود دارند، الان وجود دارند. خدا در قرآن عند سدرة المنتهى عندها جنت المأوى، در آسمان هفتم نزد درخت سدره جنت مقام دارد، جنت وجود دارد که حبیب خدا در شب معراج سیاحت از این جنت کرده بودند و این چنین نظاره بر دوزخ هم کرده بودند. پس اینها الحال وجود دارند، هم دوزخ و هم بهشت، لا تفنیان ابدا، هیچ وقت اینها نابود نمیشوند، اینها خراب نمیشوند. ولا یفنى اهلهما. حضرت امام ابو حنیفه در دوام عقیده صحیح خود و درست خود بیان کردند آن کسانی که در جنتند و آن کسانی که جنت می درآیند و آن کسانی که دوزخ می درآیند اینا هم نابود نمیشوند، ابدی در داخل همونند. این عقیده را من برای آن بیان دارم که این در عبادت شما، در دین شما، در آخرت شما نقش اولین درجه می بازد.
لقول الله تعالی فی حق الجنه اعد للمتقین. حضرت دلیل آوردن که خداوند میگوید که پهنایی جنت من مثل زمین آسمان است، بین زمین آسمان است، آماده کردم برای آدمای خدا ترس. پس همین اعدت للمتقین دلالت بر این میکند که الحال جنت وجود دارد، جنت وجود دارد. و اهل الجنة فی الجنة خالدون لقول الله تعالی فی حق المؤمنین اولئک اصحاب الجنة هم فیها خالدون. حتی مخلد بودن، دائمی بودنی بنده های خدا در جنت هم دلیلش از سوره بقره حضرت آوردن اولئک اصحاب الجنة هم فیها خالدون. اونا گروهی هستند که در جنتن و مخلدی در جنت میمانند، ابدی در جنت میمانند. این در کتاب وصیت خود حضرت امام ابو حنیفه است. در خود عقیده نصفیه رحمت الله علیه که این عقیده را ما میخوانیم، ابو حفصی عمر ابن محمد ابن احمد ابن اسماعیل نصفی است. این حضرت میگوید که والبعث حق والوزن حق والسؤال حق والحوض حق والصراط حق. وزن کردن اعمال بنده، نیکی ها و بدی ها در روز قیامت حق است. زنده شدن شما حق است. پول صراط گذشتن شما حق است. والجنة حق والنار حق. جنت هم حق، آتش دوزخ هم حق. و هما مخلوقتان موجودتان باقیتان لا تفنیان ولا یفن اهلهما. اینا باقیان، الحال وجود دارن، هیچ وقت نابود نمیشوند. این عقیده نصفیه است. ما داریم عقیده عزدیه که این مشهورتر با متن مولا جلال است که این هم تعلیم گرفتگی هستیم، این هم خواندیم که در داخل او هم آمده است. مثل همین عقیده نصفیه چگونه عباره های همین است، همین هم همون بیان کردن. و عقیده تحاوی ابو جعفر تحاوی مصری خدا رحمت چون کنه خیلی مشهورن. خود همین ابو جعفر تحاوی هم که عقیده او را روی دنیای اسلام میخواند، خودش پیرو مذهب امام ابو حنیفه است. این حضرت بیان میکند که والجنة والنار مخلوقتان لا تفنیان ابدا ولا تبیدان. البته جنت و دوزخ اینا چند دو مخلوق پروردگارند، فنا نمیشوند، وجود دارند. و این الله تعالی خلق الجنة والنار قبل الخلق. پیش از آنه که پروردگار بندگان خدا آفرید، اول جنت و دوزخش آفرید. و خلق لهما اهلا فمن شاء منهم الى الجنة فضلا منه و من شاء منهم الى النار عدلا منه. ابو جعفر طحاوی گفتند پروردگار در جنت داخل میکند کسی را که خواهد. ببینید کسی را که میخواهد الله همون را داخل جنت میکند. این فضل پروردگار است. و کسی را که خواهد داخل دوزخ میکند. این عدل پروردگار است. برادر عزیز و گرامی، ببین کسی را که خواهد داخل جنت میکند. برادر عزیز از من سوال کرده بودند شما جمعه گذشته در باب جنت گفتید انسان عملش جنت نمیبرد، عملش جنت نمیبرد. آیا این چی مضمون، این چی معنی دارد؟ بله برادر عزیز و گرامی، خوش به حالت که تو با دقت گوش کرده بوده. این نکته هم بسیار نکته مهم است. وقتی من میگویم عملی شما را جنت نمیبرد، این معنای ناامید شدن شما نیست برادر عزیز و گرامی، بلکه شهر این است. بله در اصل هر یک آیت قرآن میخوانی ببین از سوره زلزله فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره. شما اگر مقدار یک ذره عمل کردید خدا پاداش عمل تان میتید. اگر یک ذره گناه کردید پاداش بدی تان میگیرید. اینم دلالت بر عمل میکند.
یا خداوند در قرآن ان المتقین فی ظلال و عیون و فواکه مما یشتهون کلوا واشربوا حنیئا بما کنتم تعملون. این پروردگار اینجا بیان میکند شما خورید نوشید راحت جنتی که برای شما آماده کردم استفاده برید و آن عملهایی که در دنیا کردید. اینجا هم اگر خوانی ظاهر آیت دلالت بر این میکند که شما را عملهاتون جنت میبرد. لیکن حاضر من برای شما شرح میدهم حتی حدیث ها بادروا بالاعمال شما را به عملهای صالح پیغمبر خدا اسرعوا میگوید با سرعت باشید عمل زیاد کنید. ببین این هم دلالتی چی میکند که عمل فایده در روز قیامت و گویم که یاردم در روز جنت دارد. این طریق دلیل ها در باب عمل خیلی زیاد است. حتی آیت قرآن از ادخلوا الجنت بما کنتم تعملون و جنت داخل شوید با آن عملهایی که شما در دنیا کردید. ببین اگر این آیت ها را کدامی از شما خوانید در حال به خلاصه می آید که عمل از زیاد کردن در کار که عمل آدم جنت میبرد. لیکن دادر عزیز من اینجا یک بحث علمی است من به ذهن شما رسانم تا که یک وقت برای شما در کار می شود. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند ان جواب تا من میگویم که آیا عمل جنتت میبرد یا ایمان جنتت میبرد. ببینید حبیب خدا گفتند قاربوا و سددوا نزدیک شوید در عملهای صالح پایبند باشید و علموا لیکن آگاه باشید. ببینید عمل صالح کنید حبیب خدا سفارش میدهد لیکن آگاه باشید. در چی آگاه باشید؟ انه لن ینجو احد منکم بعملی یقین دانید که شما را عملهاتان در پیشگاه پروردگار نجاتتان داده نمیتواند. حبیب خدا میگوید عملهای شما چه از نماز چه از روزه چه از نماز جمعه خب و دیگر عملهایی که داریم اینها شما را در پیشگاه خدا نجات داده نمیتواند. قالوا یا رسول الله ولا انت صحابه پرسیدن ای حبیب خدا ما در حیرت ماندیم عجیب آیا شما را هم عملتان جنت نمیبرد؟ پیغمبر خدا را سوال کردند. قال ولا انا حبیب خدا گفت حتی من هم عملم جنت نمیبرد الا ان یتغمدنی الله برحمت منه و فضل رواه مسلم. حبیب خدا گفت تا اگر ای بنده های خدا رحمت پروردگار دریای رحمت پروردگار در جوش نآید تا اگر صفت رحمانی پروردگار بیدار نشود و تا اگر رحمت پروردگار شامل حال شما نشود شما را عملهاتان جنت نمیبرد شما را رحمت الهی میبرد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند من شهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و ان عیسی عبدالله و رسوله کسی گوید که خدا یک و یگانه است و جز ذات او دیگر هیچ خدایی نیست الله فرزند ندارد اعتقادش همین باشد عقیدش همین باشد الله خالی است از فرزند یک و یگانه است عیسی حضرت عیسی بنده خداست و رسول خداست. در دوام گوید و ان الجنت حق و ان النار حق. ببین جنت گوید حق است دوزخ گوید حق است. ادخله الله الجنه علی کان من العمل. ببینید علی ما کان من العمل. این حدیث دلالت بر چی میکند؟ اگر چند گفت از این عقیده را تو داشته باشی و لیکن عمل نداشته باشی هم الله تو را جنت میبرد. برادر عزیز و گرامی اینجا یک نازکی دارد آدم ایمانش جنت میبرد عملش نه. زیرا این که من برای شما یک نکته عادی و ساده بیان کنم. الله در قرآن میگوید و این تعد نعمت الله لا تحصوها. اگر نعمتهای مرا شما حساب کنید نعمتهای مرا اگر شما حساب کنید در حساب نعمتهای من عاجز می آید. پس معنا این بود است که ما در برابر نعمتهای خدا اگر شب و روز عبادت کنیم حق نعمتهای خدا را به جا آورده نمیتونیم. با عملهامان حق نعمت خدا را جوابگو نیستیم.
فهمیدین؟ با عمل انسان حق نعمتهای خدا دادگی را جوابگو شدن میتواند. بنده همان به که ز تقصیر خیش عذر به درگاه خدا آورد، ورنه سزاوار خداوندیش کس نتواند که بجا آورد. هیچ کس نمیتواند که در برابر نعمتهای پروردگار آنچنان عمل کند که جوابگوی نعمتهای پروردگار باشد. هیچ وقت این عمل از دست ما و شما آمده نمیتواند. پروردگار در قرآن ما را منت میکند: والله اخرجکم من بطون امهاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشکرون. خداوند ببین نعمت چشم و گوش و دهان و عضوهای ما را منت میکند که اینها را من بر شما دادم، لیکن قلیلا ما تشکرون، شما کم مرا یاد بکنید. ببینید در برابر این قدر عملی که داریم الله میگه این کم است در برابر نعمت دادگی من. به این خاطر ما دادر عزیز بر رحمت پروردگار تکیه کننده باشیم و عمل چی نقشه میبازد؟ فقط درجات تو را در جنت بلند میکند. ببینین چقدر اگر عمل زیاد باشد همون قدر تو در جنت عملها زیاد شدن میگیرد، مقصد مرتبه تو بلند شدن میگیرد. حتی انسان هایی که از دیگر برادراشون پستر هستند در همونجا حسرتی میشوند کاش که در دنیا عملی زیاد میکردیم که این درجات های بلند ما هم برخوردار بشودیم. خب حدیث ما حدیث انس ابن مالک بود که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند وقتی من دوزخ آفریدم، وقتی من جنت آفریدم، جنت با دوزخ بحث کردند. احتجت الجنت و النار، بحث کردند، با یکدیگر در گفتگوزار آمدند. جنت با دوزخ میگوید هر دش سخنرانی کردند. ببینید فقالت النار فی الجبارون والمتکبرون. دوزخ چی گفت به سوی جنت؟ گفت ای جنت در داخل من ظالمان هست، متکبران است. یعنی این داخل من که پر از عذاب و پر از مشقت است، در داخل من همون جبارها، همون متکبرای در دنیا در شکم من هستند، در داخل من هستند. برادر عزیز و گرامی، من هر یک دفعه برای شما تکرار میکنم دوزخ به زبان راندن آسان است، لیکن داخل او را وقتی انسان در قرآن و احادیث های رسول اکرم میخواند به نام خدا اگر ذره در وجودت ایمان باشد بیزاری از این دنیا میکنی. دوزخ گفت در شکم من ظالماست. ظالما کیا هستند؟ آن کسانی که مردم را عذاب میدهند، آن کسانی که بنده های خدا را لط و کوب میکنند، آن کسانی که رحم بر بنده های خدا ندارند، اینا را ظالم میگویند. چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمی سوزد، اگر سوزد شب سوزد، شب دیگر نمی سوزد. این ظلم تو، این شرایطی که امروز تو داری و قدرتی که در دست داری و هر کسی را که میخواهی ظلم خود بالای جاری میکنی. شاعر میگوید این موقت است، این از دست تو خداوند زود است که با دعای همون مظلوم ها پروردگار تو را از این قدرت و قوت دور میسازد. حبیب خدا گفتند شما از دعای مظلوم، از دعای آن کسی که از ظلم ظالم مانده می شود، خسته می شود، با داد می آید، با فریاد می زند، از دعای مظلوم پرهیز کن، زیرا بین دعای مظلوم و بین پروردگار هیچ پرده نیست. دعای مظلوم و پروردگار قبول می گرداند، قبول می گرداند. شمس الدین ذهبی رحمت الله علیه در کتاب کبائر خود حکایه میکند که میگوید باره یک انسان، بسیار انسان بیرحم بود، به یگان بنده خدا رحم نداشت.
مهربانی نداشت، مشفق نبود، در راه می ایستاد، هر کسی که چیزی که داشت غارت میکرد میگرفت. بناگاه روز از پیش او یک شخص میگذشت که در دست میگوید یک ماهی داشت، یک ماهی. این شخص ماهی او را دید، آمد گفت ماهی تا بر من ده. گفت آخر این ماهی را من به مبلغ خریدم، این مهنت یک روزه من است. و این شخص میگوید دست برداشت و بلد و کوبی و مشغول شد و ماهی را از دست او گرفت. ظالمان شعارش همین است، تله و تاراج گرفتن. وقتی این شخص حکایه میکند که دیگر شخص حکایه میکند که من به پیش یک خانه میگذشتم که داد و فغانی یک شخص شنیدم و نگاه میکنم که دستش از همین راستی کی توش نیست و آمدم از او پرسیدم این چی سبب است، چی داد میگویی؟ گفت بسیار یک قصه عجیب دارم، برای تو بیان میکنم، در صحیفه های تاریخ بنویس تا که برای آینده ها درس شود. من روز از دست یک بیچاره مظلوم همین ماهی را گرفت، یک ماهی گرفتم، تا به خانه نارسیده که همین ماهی از انگشت من گزید، یک انگشت من گزید. گفت تا خانه رفتم، سوز و گداز این انگشت قد نمیشد. نزد طبیب آمدم، گفتن حتمی این انگشت بریدن در کار. انگشت بریدم، از بین یگان ساعتی گذشت که درد به سوی دستها آمد. باز نزد طبیب آمدم، گفت ای بنده خدا، گفت تا دستت اگر از آرنج بریده نشود این درد از وجود تو گم نمی شود. آمد میگوید دستم از آرنجش بریدن، باز این درد آلی تا حال دور ناشده که درد به سوی شانه آمد. طبیب گفت برادر عزیز دست از شانه بریدن در کار. تا حال گفت از شانه میبرن لیکن تمام بدن من میسوزد. این به خاطر چی بود؟ به خاطر آن که یک ماهی از دست یک آدم مظلوم، یک بیچاره با جبر و با ظلم گرفته شد. و گفت این عاقبت آن کسی هست که ظلم در حق یک برادر مسلمان میکنه. یا شمس الدین ذهبی میگوید وقتی که صحابه پیغمبر از دست بیدین های مکه مکرمه به حبشیستان هجرت کردند و بعد وقتی از اونجا گشته و به نزد رسول الله آمدن، رسول الله پرسید کنی حبشیستان برای من حکایه کنید، چی ها دیدین؟ صحابه پیغمبر چی گفتند؟ گفتند ما یک منظره عجیب دیدیم، ای حبیب خدا اگر اجازت باشد و یا نقل کنیم. گفتند نقل کنید. گفتند منظره عجیب این است که روز یک زن بالای سر کوزه داشت که کوزه پر از آب بود. وقتی با کوچه می گذشت به ناگاه یک جوان آمد و از دست این زن داشت و دست او را تاب داد به سوی قفا و یک ضرب دیگر در کوزه این زن زد و کوزه در زمین زد. این زن در جواب این مرد چه گفت؟ گفت ای مرد، گفت تیاری تا ببین، روز قیامت وقت پروردگار کرسی خود میزند و اونجا قضاوت و حکم در دست پروردگار می آید، اونجا این معامله که با من کردی تو جوابش پیشگاه خدا دا میگویی. ببینین حبیب خدا وقتی این سخن میگه شنید گفت این مادر حق گفتند، روز قیامت حقی مظلوم از حق ظالم گرفته می شود. چگونه امروز بعضی از ظالمای ما هم دست در بالای روی مال دخترامان میزند و از بالای سرشان کشیده میگیرد؟ این ممکن نیست. فقط دلیل چی است؟ ممکن نیست. الله حکم دارد. در صنف 9 و 10 اگر حامله دار شود ممکن است. اگر پدر و مادرش در خجالت و شرمندگی و در بی آبرویی قرار دهد ممکن است.
اگر تمام بدن او را چه اهل مکتب چه اهل کوچه تماشا کند ممکن است، فقط بالای سر او در رویمال ممکن نیست. از خدا ترسیدن در کار، این ظلم است. حرام از پروردگار ظلم حرام اعلان کرده است. دوزخ میگوید در داخل من ظالماست، متکبراست. متکبر آن کسی که ظلم میکند، آن کسی که شرایط دارد، پول دارد، لیکن بنده های خدا را حقیر میشمارد، بنده های خدا را پسند نمیکند. به حضرت بود دائم حب درویش. حضرت مولوی بیان میکند رسول اکرم درویش ها را دوست میداشت، مسکین ها را دوست میداشت. به حضرت بود دائم حب درویش. تو چون عقرب زنی درویش را نیش، تو مثل عقرب درویش ها را نیش میزنی. تو از مسکین ها میگریزی، اینها را آدم نمیشماری. برای تو گفت دوزخ که جای تو نزد من است، گفت تو پیش من میایی. در دورهای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که حبیب خدا مسکین ها را دوست می داشت، فقیرها را دوست می داشت. حتی گفت الفقراء یدخلون الجنه قبل الاغنیاء ب500 سنه. این آدمایی که در دنیا تنقیصی دارن، ناداری دارن، به شرایطی دارن، 500 سال پیش از بایها وارد جنت میشوند. این حبیب خدا گفتند. باری میگوید با یک فقیر نشسته بود، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار صحبت گرم داشتند. به ناگاه میگوید یک آدم مسلمان مالدار به پیش پیغمبر خدا آمد. نگاه کرد که پیغمبر خدا در اطرافش این آدم فقیر و بیچاره و ناتوان با لباسهای خیلی کندگی نشستگی هست. این آدم مالدار کمی نظر کرد که در پهلوی پیغمبر جای نیست. ناعلاج با یک گویم که روی تروش با یک حالت نافار در پهلوی همین فقیر نشست و همون لباسهای زیبایی که داشت همگیش جمع کرد که تا در لباس فقیر نرسد. حبیب خدا میگوید بسیار این حالت دید ناراحت شد. گفته بنده خدا، گفت این چه عمل بود که تو کردی؟ آیا ترسیدی که اگر لباسی تو در لباس این فقیر رسد آیا فقر او در تو میگذرد و این خاطر کردی؟ یا با خاطره که در پهلوی فقیر نشستم و فقیر از تو مال میطلبد؟ که این آدم که مسلمان بود و مالدار بود از کار کردگیش پشیمان شد. گفت ای حبیب خدا، به نام آن خدا که این عیب من نیست، عیب همین مال من است که مرا مغرور کرده است. عیب مالم است که مرا مغرور ساخته است. و در حال میگوید در گفتگو آمد. حبیب خدا گفت از همین فقیر بپرس اگر مرا بخشد بر همین کار نادرستی که کردم، به نام خدا گفت نصف مالی که دارم از دولت و سهولت همگیش به همین فقیر بخشیدم. رسول اکرم میگوید پس این فقیر پرسید بخشیدی؟ گفت یا. گفت حبیب خدا نبخشیدمش. گفت برای چی؟ از مالش نصف مالش برای تو میدهد، قبول داری یا نداری؟ گفت نه قبول ندارم. گفتن برای چی؟ گفت قبول نداری. گفت میترسم که اگر مالی او در من آید منم مثل وی متکبر شوم، منم مثل وی از فقیرها و مسکینها رو بگریز کنم، منم در نزد یک طبق با آنها ننشینم، آنها را از خودم پس شمارم، به این خاطر مالشم قبول ندارم. گفت دوزخ گفتن جای داخل من متکبراست، ظالماست. و قالت الجنه، و جنت چی گفت؟ جنت گفت فی ضعفاء الناس و مساکنهم، در داخل من آدمای ضعیف، آدمای مسکین همگیش در داخل من هستند. جنت پر از مسکین هاست، پر از آدمای ضعیف، پر از آدمایی که در دنیا کسی اونها را پسند نمی کرد، به قدر اونها نمی رسید، اهمیت هم نمی داد. جنت پر از آدمایی هست که در دنیا خدا را شناختند، از پروردگار و پررگی ترسیدند،
جنت جای اونهاست. فقضى الله بینهما. پروردگار بعد این که جنت با دوزخ این گفتگو را کردن، خداوند قضاوت کرد، گفت جنت ان الجنه رحمتی ارحم بک من اشاء. جنت رحمتی من است، رحم میکنم بر هر کسی که خواهم. و دوزخ این عذاب من است، اعذب من اشاء. عذاب میتم هر کسی را که میخواهم. ولکلیکما علی ملؤها. رواه مسلم. بر ذمه من گفت پروردگار این است که هر دو شما را پر از انسان بگردانم. دوزخ هم پر از آدم میگردانم، جنت را هم پر از آدم میگردانم. این بحث بود بین دوزخ و بین جنت. برادرای عزیز و گرامی، جنت 8 در دارد. 8 در. ببینید، باب الصلات در نماز دارد، در جهاد دارد، در صدقه دارد، در برای روزه‌دارا دارد، در دارد برای آدمانی که در دنیا شکرگزار بودند، در دارد که برای انسان‌هایی که در دنیا فقط پیروی ذکر بودند و مجلس ذکر دوست می داشتند. دروازه دارد که برای انسان‌هایی که صبر می‌کردند، صبر. و دروازه دارد که فقط برای آدمای حاجی منتظر است. 8 در می‌شود. 8 در. در نماز، در جهاد، در صدقه، در برای روزه‌دارا، در ذکر، در شکر، در صبر، در حج. 8 در. حتی اگر ما میتونیم که برای آن که این 8 در دلیلش در کجاست، هر یک سخنی که وقتی ما میگوییم باید حجت داشته باشه. حجتش حدیث متفق علیه است. حبیب خدا میگوید من انفق زوجین فی سبیل الله دعی من ابواب الجنة کلها. ببینید، هر کسی که اگر در راه پروردگار یک جفت صدقه میکند، یک جفت، خواه یک گوسفند نر با همراه گوسفند ماده، یا یک گاوی نر با همراه یک گاوی ماده، یعنی چیزی که یک جفت باشد، نر از ماده عبارت باشد، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی در راه خدا یک جفت کسی که صدقه میکند، تمام درهای جنت و فریاد میزند. تمام درهای جنت. خوش به حال آن برادرایی که امروز پول به کیسه هستند، اگر خدا آنها را انصاف داده باشد، اگر خدا آنها را توفیق داده باشد که مرحمت تمام درهای جنت تو را صدا میزند، اگر پول تو در این راه صرف شود، پول تو در راه مواد مخدر، در باب عرق، در باب زنا، در باب بی‌معنیگی و بی‌فراستی صرف نشود، در این راه اگر صرف شود، تو را تمام دروازه های جنت فریاد میزند. فمن کان من اهل الصلاة دعی من باب الصلاة. حبیب خدا گفت کسی در دنیا نمیگوید که مسلمانی در دل است، مسلمان مال خیبت میخوانیم، بلکه 5 وقت نماز شد در وقتش میخواند. حبیب خدا گفت دروازه جنت روز قیامت و فریاد میزند ای بنده 5 وقت نماز خوان، این از جایی که تو خواهش داری مرحمت به نزد من بیا. و من کان من اهل الجهاد دعی من باب الجهاد. کسی که اگر در دنیا مجاهد بود، دفاع از قرآن و از مسلمان ها کرد، به نام او دروازه جهاد است که از اونجا فریاد میزند ای کسی که زن نگفتی، فرزند نگفتی، مال و عیش دنیا نگفتی، برای خدا و رسول جان خود در راه خدا نثار کردی، این از جای تو مرحمت نزد من بیا. و من کان من اهل الصدقه دعی من باب الصدقه. حبیب خدا گفت کسی در دنیا در دست سخاوت دارد،
مرده نیست، بخیل نیست، پول فقط ذخیره. کسی جمع کرد و گوشه بنهاد، خودش مرد و زنش با دیگری داد، جمعش نمیکنه بلکه صدقه میکند، برای بنده های خدا میرساند، در جاهای لازمه خیر احسان میکند، در صدقه فریادش میزده است: بیا ای بنده خدا، بیا ای انسانی که در دنیا تو انصاف داشتی، بیا اینجا درآ، اینجا از راه تو. و من کان من اهل الصیام دعی من باب الریان. حبیب خدا گفت کسی که در دنیا روزه داشت، ماه مبارک رمضان روزه گرفت، دروازه است به نام ریان، نام اون ریان بوده است. فریاد میزد است: ای بنده های روزه دار، به نزد من بیاین، اینجا هست جای شما. پس ابوبکر صدیق میگوید وقتی این شنید در ذوق آمد، در شوق آمد، به سوی پیغمبر خدا چی گفت؟ بأب انت و امی یا رسول الله. ابوبکر صدیق خسر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چی گفت؟ گفت ای حبیب خدا، پدر و مادرم فدای جان تو باد، فهل یدعى من تلك الابواب كلها. آیا تو امت داری؟ آیا تو پیرو داری؟ آیا خدا بنده دارد که همه همین درها و فریاد زنند؟ تنها یک در نه، در نماز، در جهاد، در صدقه، در روزه، در صبر، در شکر، در حج، همه اینها فریاد زنند که به نزد ما بیا. آیا خدا هم تا بنده دارد؟ آیا تو هم تا امت داری؟ ابوبکر صدیق سوال دادند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به سوی ابوبکر صدیق چی گفتند؟ یا ابوبکر ارجو ان تکون منهم. از پروردگارم امید دارم ای ابوبکر، همون بنده که همه دروازه های جنت و صدا میزند، قسم به بزرگی خدا که همون بنده خدا تو هستی، همه دروازه های جنت تو را فریاد میزند، همه بنده، همه دروازه های جنت خواهان تو هستند. ای ابوبکر که تو جان تا در راه خدا نثار کرده ای، تو به تمام هستی در اسلام خدمت میکنی. من از پروردگارم امید دارم گفت که تمام دروازه های جنت تو را فریاد میزنند. پروردگارا، ما که خاک پای ابوبکر نمیشویم، ما که اگر 1000 سال عمر ببینیم و یک شبه عبادت ابوبکر عبادت مان وزن ندارد، برابر شده نمیتواند. خدایا آرزوی ما هم همین است که از همه دروازه های جنت ما را صدا زند. اگرچه بنده های نالایقیم، اگرچه عمل هامان ناکامل است، اگرچه ایمان هامان ضعیف است، اگرچه ایمان هامان ناپخته است، لیکن آرزومان، امیدمان همین است همه دروازه های جنت تو سراغ ما را داشته باشد، فریاد ما را داشته باشد. دروازه صبر برای صابران، کسانی در دنیا صبر کردند، علال خصوص صبر در گناه، صبر دو خیل می شود. صبر در مصیبت و صبر از معصیت. یعنی صبر در مصیبت، هر مشکلات به سر شما آمد دادرای عزیز، چه مشکلاتی که بالای سر شما آمد، صبر کنین، دروازه های صبر شما را فریاد میزند. صبر از معصیت این است که شما امروز قدرت گناه کردن دارین. شما هر کدام جوان عزیز آنچنان قوت و قدرت خدا داده است که تو اگر بر هر گناهی که خواهی قادر هستی، لیکن صبر کو به سوی گناه نزدیک نشو. پروردگار دروازه جنت صبر روز قیامت را فریاد میزند به خاطر این صبری که تو کردی. دروازه ذکر، دروازه آن ذکر که بنده هایی که در دنیا ذکر دوست می داشتند، امر معروف دوست می داشتند، خواهان شنیدن سخن خدا بودند، غیر سخن خدا برای اونا در کار نبود، بیزار بودند. اونا را از دروازه ذکر فریاد میزند بیا ای بنده خدا که تو در دنیا همه شرایطی به معنی گوش کردن داشتی، سفسطه های بسیار در بازارها می جکیدند، در ماشین ها صدا می دادند، لیکن تو گوش نمی کردی. امروز مرحمت دروازه این ذکر تو را فریاد می زند جای تو نزد ماست.
ببینیم خوش به حال آن برادرایی که از عهده این عمل میبرایند. دروازه شکرم که ما باید شکر داشته باشیم. با کم و بیشی که خدا به ما داده است ما شکرگزار باشیم. و سوی پروردگارمان همیشه شکرگزار باشیم که خدایا هرچی در قسمت ما کشیدی، ما در حکم تو، در تقدیر کشیدگی تو ما راضی هستیم. ما شکر بکنیم به سوی تو پروردگار. دروازه شکر ما و شما را فریاد میزده. شکر کنیم که امروز ما و شما آرامی داریم، امنیت داریم، عافیت داریم و همیشه دعا کنیم خدا را که این آرامی هایی که امروز ما را فرا گرفته است، خدا این آرامی ها را از روی ما و شما دور نگرداند. که هیچ وقت ما قوت خنکی را کشیدن داشتیم، ما قوت بی‌لباسی داریم، ما قوت گرسنگی داریم، تشنگی داریم، لیکن باور کنید برادر عزیز، اگر یک روز آرامی در جامعه ما و شما حکم فرما نباشد، ما و شما باور کنید همگی ما خسته میشویم. قوت همه چیز انسان دارد، فقط قوت ناآرامی را ندارد. همیشه همه شما برادر عزیز، من انشاءالله باوری از خدا دارم، باوری از همه شما دارم که شما آرامی را دوست می‌دارید، شما همیشه پایبند آرامی هستید، همیشه دعا میکنید که خداوند آرامی را در جامعه ما حکمران گرداند. این شعار همه ما و شما هست. اعدت لعبادی الصالحین، پروردگار میگفت است ان الله تعالی یقول اعدت لعبادی الصالحین، اعددت لعبادی الصالحین. پروردگار میگفته است من برای بندگان صالح خود آماده کردم. چرا آماده کردم؟ ما لا عین رأت خطر علی قلب بشر. پروردگار میگوید ای بندگان من برای شما آماده کردم. چرا آماده کردم؟ آن نعمتهای را برای شما آماده کردم که چشم بیننده وی را ندیده است. مراد جنت است. اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت، چشم بیننده وی ندیده است، ولا اذن سمعت، گوش کننده وی نشنیده است، ولا خطر علی قلب بشر. اگرچه هرچی تصور کنید باغهای جنت، نعمتهای جنت، حتی در فکرتم که گذرانی، پیغمبر خدا گفت با فکرتم راست نمی آید، حتی در دل شما هم راست نمی آید. گفت آن چیزی را که الله آراسته است از فکر شما هم بالاتر است. چشمهاتان ندیده، گوشهاتان نشنیده، حتی در تصور تا وی جای نمیگیرد. اذا دخل اهل الجنة الجنة، حبیب خدا گفتن وقتی که جنتی ها جنت می درآیند، وقتی جنتی ها که جنت می در آمدند، ینادی المنادی، فریاد زننده فریاد می زده است. چی می گفته است؟ فریاد زننده این بوده است ان لکم ان تحیوا فلا تموتوا ابدا. ای اهل جنت، انشاءالله من داخل شدن جنت از آیت مبارکه زمر اکنون وقت گنجایش نمیدهد، زیرا که کمی سخنش وسیع‌تر است. چگونه ماها را نزد دروازه جنت استقبال میگیرند، کیها استقبال من میگیرند، چگونه برای ما چیها میگویند نزد جنت در آمدند. این که از سوره مبارکه زمر است، من جمعه آینده بیان میکنم. وقتی که ما داخل جنت در آمدیم، فریاد زننده فریاد میزده است ان لکم ان تحیوا فلا تموتوا ابدا. ای بنده های خدا، بجای آمدین که اینجا حیاتش ابدی است، مرگ ندارد. ببینین جای آمدین که ان تحیوا فلا تموتوا ابدا، اینجا دیگر شما منتظر مرگ نیستین،
در دنیا همیشه شما خواتیر بودین، ترسان بودین که امروز می آید، فردا می آید، مرگ کی به سراغ من می آید. شما از او ترسان بودین. امروز جای آمدین که اینجا مرگ نیست، اینجا حیاتش حیات ابدی است. اینجا شما دیگر نامعلوم چه مقدار حیات است، شما همه اون حیات می بینید. فلا تموت ابدا و این لکم ان تسیحوا فلا تسقموا ابدا. باز ندا کننده صدا می زده است: ای بنده های خدا، این جایی که شما آمدین اینجا تندرستیش بیماری ندارد. اینجا شما همیشه تندرستین. اینجا نه سردرد دارد، نه پایدرد دارد، نه معده درد و نه گرده درد و نه فلج و نه دیگر دردها دارد. اینجا تندرستیش ابدی است. شما همگی زن و مردان 33 ساله حیات دارین، عمرتان 33 ساله است. چگونه که 33 ساله انسان صورت زیبا دارد، رویهای رشد دارد، یگان آژنگ و جینجی در چهره‌های شما نیست، با همین شکلی 33 ساله وارد جنت میشوید و با همین شکلی زیباتان ابدی حیات میبینید، مرگ به سراغتان نمی آید. دوم چیزی که ما را جنت در فریاد میزنن این بوده است: ان تسیحوا فلا تسقموا ابدا. تو دیگر نه پریستوپ گردت میگیره، نه دیگر پیش طبیب میدوی، نه طبیب از زهره میکنی. تا اینجا در جای هست که همیشه برای شما تندرستی است، دیگر هیچ درد به نزدیک شما نمی آید. این دوم صدای منادی است. 4 صدا دارد. سوم صدا چی میگفته است؟ این لکم ان تشبوا ولا تحرموا ابدا. شما همین عمر 33 ساله که دارین، همین جوانی که الحال دارین، دیگر شما را پیری سراغ ندارد. شما دیگر پیر نمیشوید. شما با همین احوال، با همین قوه‌ای که خدا به هر یک مرد قوه 100 مرد دیگر را میدهد، با همین قوت شما در همین جا باقی میمانید. سوم صدای ندا کننده جنت. چهارم صداش: و این لکم ان تنعموا ولا تبعثوا ابدا. چهارم صدای ندا کننده این بود است که ای بنده های خدا، این نعمت هایی که شما در اینجا میبینین از میوجات، از این خوراک های با لذت، اینها هیچ وقت از اینجا نابود نمیشوند. اینا به فصل سال تغییر نمییابند. اینا به سوداگرها و به حکومتدارا وابستگی ندارند. اینا نمیپوسند. اینا را کسی پنهان کردن نمیتواند. اینا همیشه در اختیار شما هستند. هیچ وقت دیگر مشکلات نیست. دیگر خانه آمدی و کارتشکا نیست و روغن نیست و مثال قند و فلان نیست. اینجا اون خرجا نیست. اینجا همیشه در پیش شماست. همون کمونیسمی که میگفتن کمونیسم میسازیم که همه به پول میشود، که این دروغ بود، عقیدش فاسد بود، این انشاءالله در جنت است. کمونیسم نه، بلکه مهربانی الله، رحمت الله ما را در جنت چی است؟ ما را در جنت منتظر است. نعمتاش فنا نمیشود، نعمتاش نمیپوسد، با فصل سال تغییر هم نمییابد. این 4 ندای هست که برای جنتی ها در جنت صدا داده میشود. انشاءالله من داخل شدن جنت و دیگر نعمت هایی که جنت دارد من به شما جمعه آینده چگونه بیان کردم، شاید 4 یا 5 جمعه صحبت کنم، زیرا یک جمعه مکمل شاید که دیدار خداوند در جنت چگونه میسر بنده می شود. از قصه های خیلی تأثیر بخش مولوی جنون رحمت الله علیه من به شما بیان میکنم که با پروردگار ما در جنت چگونه ملاقات داریم، چگونه جمال پروردگار را میبینیم. انشاءالله این من جمعه خاص شاید 1 جمعه یا 2 جمعه کشد من برای شما بیان میکنم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. دکتر شرمت و رحمت الله از بیمارخانه کسلی های روحی واسع در حق بیماری هایش و خودش دعا خواستند. خداوند همه آن بیماری ها را شفای کامل و شفای عاجل خدا نصیب گرداند. و یک برادر ما هم شهرت جان که فرزند بابای حاجی محمود از قربان شهید است که پدرشان گذشتگی بودند و گفتند در حدشان هم دعا کنید خدا رحمت و مغفرت کند بابای حاجی را و برادر ما شهرت عمر دراز نصیب کند.
بابای استاد جلیل بیمارن. خدا بابای استاد جلیل هم که خیلی خدمت‌های طولانی در حق این مردم کردگی بودند که امروز میگه بیمار هستند، خداوند شفای کامل و شفای عاجل نصیبش کند. محمد علی در حق فرزندهایش، خداوند برادر محمد علی و فرزندای او را عمر دراز و توفیق و هدایت نصیب بگرداند. یک خواهر از گلاب دعا خواستند، خداوند این خواهر ما را با شرم و با حیا و پایبند امرهای خداوند بگرداند. در حق مرحوم طالب در روسیه وفات کرده است دعا کنید خدا رحمت و مغفرتش کند و همه برادرای ما که از روسیه خیلی زنگهای زیاد میزنند و از ما و شما همیشه دعا طلب میکنند، خدا سفرهاشون به خیر گرداند. در حق کسانی که در صندوق خیر کردند، خدا خیر احسانهاتون قبول گرداند و بازم همون جوان مردیتون زیاد گرداند که انشاءالله همون خیر احسانهایی که شما در صندوق میکنید بسیار برای مسجد ما کمک زیاد است که خدا را شکر هر روز اینجا تعمیرهای نو به نو رفته ایستاده است، بهبودی ها شده ایستاده است. خدا شما را در حفظ